بسم الله الرحمن الرحیم. دکتر بابری باز هم حاضر است که در سلسله کیس پریزنتیشن ها کیس نمبر 469 که عبارت از بکتریال مننجایتس می باشه خدمت ام مسلکان عزیز خود در داخل افغانستان از طریق وبسایت، فیسبوک و یوتیوب داکترز فار افغانستان تقدیم نمایم. امیدوار هستم که مورد قبولشان قرار گیرد. اما مسلکان عزیز و گرامی، السلام علیکم. مطالب تدریسی که از طریق این سایت خدمت شما تقدیم می گردد از منابع معتبر جهانی گرفته شده و ما از ایشان اظهار امتنان می کنیم و از شما خواهشمندیم که در تکثیر این مطالب در داخل افغانستان امرای ما همکاری نمایید. سبب مراجعه مریض تب، لرزه و تغییرات حالت شعوری تشکیل میده. تاریخچه مریض برای ما حکایه میکنه که یک مریض 70 ساله می باشه 5 روز قبل عملی زکام گذشتانده می باشه. از 2 روز به این طرف نزد مریض لرزه، تب، کم اشتهایی و ضعیفی عمومی پیدا شده می باشه. امروز صبح مریض توسط پسرش به یک حالت غیر شعوری یافت میشه که همراه با قیات غیر خونی می باشه. از نقطه نظر پس مدیکال هیستوری مریض سابقه هایپرتنشن، دیابتیس، کرونیک رنال انسفیشنسی، هایپرلیپیدیمیا و انیمیا می داشته باشه. از نقطه نظر سرجیکال هیستوری مریض سابقه رایت نی سرجری می داشته باشه. فامیلی هیستوری پدر مریض هایپرتنشن. از نقطه نظر سوشال هیستوری مریض سیگرت و دراگ استفاده نمی کنه. از مشروبات الکلی وقتا فوقتا استفاده می کنه. ادویی که مریض در خانه از او استفاده میکنه عبارت از متفورمین، دیوان، لیسکس، هیدرولیزین، اسپرین، متاپرولول و اکتوز می باشه. از نقطه نظر فیزیکال اگزامینیشن یک شخص مسن می باشه در کدام حالت دسترس قرار نداره. وایتال ساین مریض فشار خون مریض 210/100 فوق العاده بلند، تاکیکاردیا، تاکیپنیا و تو مریض 102 دیگری فارنهایت فوق العاده بلند می باشه. نقاط مثبت در فیزیکال اگزامینیشن مریض یک لرزه و یا شیکینگ و همچنان نک ریجیدیتی و یا شخی گردن می داشته باشه. بقیه معاینات فیزیکی در نزد مریض نگاتیو می باشه. از نقطه نظر چست اکسری لفت هم دیافرام به درستی دیده شده نمیتونه. در غیر از او انریمارکبل می باشه. معاینات لابراتوری در نزد مریض سی بی سی مریض یک لوکوسیتوس وایت بلد سل 28000 می باشه. همچنان در نزد مریض 24% بندیمیا هم دیده میشه. کوآگولیشن پروفایل مریض در حالت نرمال و در معاینات بی ام پی مریض کراتین مریض 1.4 بلند می باشه. همچنان شکر خون مریض 316 بلند می باشه. در معاینات لیور فانکشن تست بیلیروبین مریض 1.4 بلند می باشه. البته سیتی آف ده هد صورت میگیره انریمارکبل می باشه. در امرجنسی روم نزد مریض نورولوژی کانسلتیشن گرفته میشه. البته تشخیصشان رول اوت مننجایتس، پلانشان به مریض دکسامتازون 10 میلی گرم آی وی پوش، راوا یعنی روسفین، امپیسیلین، وانکومایسین، اسایکلوویر به صورت استات به مریض چالان میشه. اسپاینال تپ هم نزد مریض توصیه میگرده. سیجر پریکاشن و مریض در آیزولیشن قرار میدن. همچنان انفکشن دیزیز کانسلتیشن اونا هم مننجایتس ورسوس انسفالایتس در نزد مریض راوا را میگن باید ادامه پیدا کنه و همچنان نزد مریض کلچر صورت میگیره. آیزولیشن مریض به شکل دراپلت آیزولیشن توصیه میکنن. Recommendation infection disease ceftriaxone 2 گرم IV every 12 hour همراه با وانکومایسین 15 تا 20 میلی گرم پر کیجی هر 8 تا 12 ساعت می باشه. البته باید توتال دوز دیلی وانکومایسین از 2 گرم زیاد نشه. همچنان وانکومایسین تراف لیول باید بین 15 تا 20 میکروگرم در 1 ml نگاه شود. همچنان در نزد مریض امپیسیلین 2 گرم IV every 4 hour توصیه میگرده. سربرال سپاینال فلوید مریض قسمی که نشان داده شده اپیرنسش هیزی در حدود 1200 وایت بلد سل، 89% نیوتروفیلیک و گلوکوزش کمتر از 20 می باشه.
که البته تمام از این نقاط دلالت به بکتریال مننجایت میکنه. همچنان یورین استریپ انتیجن در نزد مریض پازیتیو می باشه. البته گرام استین سربروسپاینال فلوید گرام پازیتیو کوکسای ان چین ان پیر می باشه. البته پی سی آر برای هرپس سیمپلکس 1-2 نگاتیو می باشه. همچنان آی جی ام انتی بادی برای وست نایل ویروس هم نگاتیو می باشه. سربروسپاینال فلوید کلچر نتیجهش میایه نشان میده استرپتوکوکوس نمونیا البته مقابل سیفتریاکسون میروپینم و وانکومایسین سوسپتیبل می باشه، اما مقابل پنیسیلین رزیستن MIC 0.25 می داشته باشه. بیاین ببینیم که مرواریدهایی را که دکتر جوان درباره از این کیس دلچسب برای ما جمع آوری کردن کدام ها می باشه. امپیریک کوریج به مریضای بکتریال مننجایتس مخصوصا در نزد مریضایی که سویر بیتا لاکتم الرژی می داشته باشند و رینال فانکشنشان نورمال می باشه، وانکومایسین 15 تا 20 میلی گرم پر کیجی IV every 8 to 12 hour و باید که توتال دیلی دوز از 2 گرم تجاوز نکنه. البته باید به خاطر داشته باشین که وانکومایسین تراف لیول بین 15 تا 20 میکروگرم پر ml باید نگاه شود. پلاس موکسافلکسسین 400 میلی گرم IV once a day توصیه می گرده. البته مریضایی که ایجاب لیستریا کوریج میکنن، یعنی مریضایی که عمرشان بالاتر از 50 می باشه، مریضایی که سل میدید ایمیونیتی پرابلم می داشته باشن که ریسک فاکتور بر لیستریا را تشکیل میده، باید در نزد از این مریضا بکتریم 5 میلی گرم پر کیجی هر 6 تا 12 ساعت بعد چالان شود. سوال دیگه که همیشه مطرح میشه ایست که پیش از LP باید در نزد کدام مریضا باید کت اسکن سرشان صورت بگیره. معمولا در مریضایی که ایمیونو کامپرومایز به طور مثال مریضای HIV انفکشن، همچنان در نزد مریضایی که history of CNS disease به طور مثال stroke mass lesion می داشته باشند، همچنان مریضایی که new onset of seizure می داشته باشند، پاپیل اودما می داشته باشند و focal neurological deficit می داشته باشند، در نزد از این مریضا پیش از LP باید کت اسکن سرشان صورت بگیره. البته این سلاید که از اپ تو دیت استفاده شده و ما از اونا تشکر میکنیم، کوریج استریپ نمونیا را برای شما در مننجایتس نشان میده. در مریضایی که MIC یعنی کمتر از 0.06 میکروگرم پر ml می باشه، یعنی پنیسیلین سنسیتیو می باشه، در نزد از این مریضا تداویشان پنیسیلین جی و یا امپیسیلین می باشه. آلترناتیو تریتمنتشان ترد جنریشن سفالوسپورین و کلورامفینیکول می باشه. در مریضایی که MICش بالاتر از 0.12 میکروگرم پر ml می باشه، در نزد از این مریضا استاندارد تریتمنتشان ترد جنریشن سفالوسپورین و آلترناتیو تریتمنت ابارتسفپیم و میروپینم می باشه. البته در نزد مریضایی که MICشان بالاتر از 1 میکروگرم پر ml باشه، در نزد از این مریضا وانکومایسین پلس ترد جنریشن سفالوسپورین و آلترناتیو تریتمنتشان عبارت از فلوروکوینولون می باشه. اختلاطات عصبی در مریضای مننجایتس فوق‌العاده بلند می باشه. چنانچه در یک مطالعه که صورت گرفته در حدود 493 مریض همراه با بکتریال مننجایتس مطالعه کردند. در حدود 28% کمیونیتی اکوایرد اپیزود یک یا چندین آلات پایانی اختلاطات عصبی در نزدشان دیده شده می باشه. در او جمله تشوشات شعوری، increase intracranial pressure و cerebral edema، عملات مرگی، focal neurological deficit، cerebrovascular abnormality و بالاخره intellectual impairment شامل می باشه. کدام مریضا انظار خراب می داشته باشند؟ البته باید 3 کلینیکل فاکتور که عبارت از هایپوتنشن، تغییرات آلت شعوری و عملات مرگی می باشه باید به خاطر داشته باشین. اگر هیچ کدامش دیده نشه، معمولاً adverse outcome در نزد مریضا در حدود 9%، اگر یکی از یا وجود داشته باشه adverse outcome در حدود 33
و اگر 2 یا زیاده باشه در حدود 56% از این مریضا adverse outcome نشان میدن. البته باید به خاطر داشته باشین که نومووکس 7 در وقایع انویزیو نوموکوکل دیزیز فوق العاده رول عمده را بازی کرده می باشه. البته در سال 2003 که در حدود 30,000 نفر واکسین کردن، البته در ریت نوموکوکل مننجایت از 0.8 تا 0.55 پر 100,000 یعنی 33% تقلیل دادن که البته بیشتر موفقیت در اطفال کمتر از 5 سال بود. البته این مطالعات نشان داد که یک تعداد مریضایی که نوموکوکل مننجایت در نزدشان دیده شد با وجود واکسینیشن، سیروتایپ هایی که در این واکسن شامل نمیشد باعث نوموکوکل مننجایت در نزد از این مریضا گردیده میشد، مثل سیروتایپ 19A، 22F و 35B. بناهن واکسن نومووکس 13 ولن به وجود آمد که البته در سال 2010 نوموکوکل کانجوگیتد واکسین ای استرین ها را هم کاور کرد و یک تعداد بیشتر نوموکوکل مننجایت در نزد مریضا پایین آورد. البته در ختم از این کیس کوتاه و دلچسب از تمام مسلکان در داخل افغانستان که این کیس ها را امرای ما تعقیب میکنن اظهار امتنان و تشکر میکنیم. باید خاطر نشان کنیم که در این کیس ها یک تعداد زیاد نقاط تدریسی و مرواریدهای در قسمت هیستری فیزیکال اگزامینیشن، معاینات لابراتواری، اکسری و تشخیص تفریقی و تداوی مریضا وجود داره که البته با استفاده از این نقاط شما میتونین حیات یک تعداد زیاد مریضای مردم شریف افغانستان نجات بدین. بناهن شریک ساختن این کیس ها بین تمام پروفشنال طبی اجر عظیم داشته و جیبه هر افغان شریف می باشه. البته یک نکته دیگر هم خدمت شما عرض می کنم که ما این کیس ها را در یک مدت بسیار کم به سرعت زیاد می خواهیم ثبت کنیم و همچنان داخل اینترنت بسازیم. بناهن یک سلسله اشتباهات تکنیکی، ترجموی، افادوی و اسپیلینگ در اینجا وجود داره. ما یقین کامل داریم با بزرگواری که دارین این اشتباهات ما را عفو میکنه. همچنان باید خدمت شما عرض کنم برای بهبود این پروگرام تعلیمی و عامل منفعه ما به نظریات، همکاری، پیشنهادات شما ضرورت داریم. لطفاً امرای محترم داکتر سب ناصر اوریا که مسئول و مرتب وبسایت و فیسبوک داکترز فار افغانستان می باشه از طریق ایمیلشان nasseroria@yahoo.com تماس حاصل کنید. تا کیس های بعدی خداوند یار و مددگار شما. السلام علیکم.